خب پس شاید این شهر آدما رو انتخاب میکنه، یا شاید اونا خیلی قبلتر از این به نوعی به این شهر متصل شده بودن. تو اصلا بلد هستی حرفم بزنی؟ خب ترجیح میدم بیشتر لبخند بزنم. خیلی خوب، ولی خب امروز حرف بزن چون خیلی سوال دارم. میدونی بزرگترین اشتباه ما چی بود؟ این بود که فکر میکردیم این شهر یک جای نفرین شده است که ما رو تصادفی گیر انداخته. و نبود؟ نه، این یک زندان نیست. این یک دستگاه تشخیص و سلاخی هم میتونه باشه. هر کدوم از ما با یک شکاف وارد شدیم. یک هوش آسیب دیده، یک چاکرای مسدود، یک گناه پنهان، و تو فقط دریچه‌ای هستی که شهر از اون وارد میشه. ادامه بده. جیدو ببین، یک نبوغ آزاردهنده است. سیستم میدونه که اگه به اون کد بده، اونقدر وسواس پیدا میکنه روی اون کد که خودش رو دیوونه میکنه. اون از هوش IQ خودش سلاخی میشه. بوید رو ببین، رهبر. سیستم میدونه که اون عذاب مسئولیت داره، پس بقیه رو جلوی چشش میکشه تا زیر بار گناه نجات ندادن دیگران خورد بشه. و سارای بیچاره EQش خیلی بالاست، اما SQش یا هوش معنویش زخمیه. اون تفاوت صدای خدا و صدای هیولا رو نمیفهمه. سیستم از همونجا وارد میشه و از اون یه قاتل بالفطره میسازه. ما فقط نقص ها رو بزرگ میکنیم. شما خودتون هستید که فرو میپاشید. دقیقاً. و تابیتا سیستم میدونه که اون یک مادر زخمیه، پس با تصویر کودک، با ترس از دست دادن، با دستبند خاطره اونو به سمت نابودی میکشونه. در واقع شما اونها رو با همون چیزی میکشید که فکر میکنن نقطه قوتشونه. و اون بچه اتام چرا اون هنوز زنده است؟ چرا سیستم اونو سلاخی نکرده هنوز؟ چون سیستم نمیتونه معصومیت رو سلاخی کنه. اتان هنوز سفت نشده، هنوز تو درجه گناه، دروغ و قدرت طلبی گیر نکرده. اون با دنیای نمادها حرف میزنه، نه با دنیای ترس. پس تو یه همچین چیزی فکر میکنی. این شهر فقط یک قانون داره. در باز همون نقطه ضعف توه. هر چقدر بیشتر بجنگی که ثابت کنی قوی هستی، ما راحت‌تر از همونجا وارد میشیم. خب پس هدف این شهر مرگ ما انسان‌ها نیست. نه، هدف خورد شدنه. اینکه بفهمی چقدر در برابر خودت حقیر هستی. خب و اونایی که نمیشکنن چی؟ اونها یا شهر رو میفهمن یا مثل ویکتور برای همیشه تو بچگی ابدیشون میمونن. یه سوال قدیمی دارم. قبل از این آدما، قبل از بوید، قبل از جیم، آیا کسی دیگه‌ای هم اینجا زندگی میکرده به نظرت؟ اگه به نشونه ها نگاه بکنیم جواب تقریبا روشنه. بله، احتمالاً قبل از این گروه هم انسان‌های توی شهر بودن. آخر فصل 1 هم یه گروه جدید انسان‌ها اومدن. چه چیزی تو رو به این نتیجه رسونده که این شهر قدیمیه و تمدن داره؟ خب تلسما تصادفی نیستن. نماد دارن، ساختار دارن، تکرار دارن. همچین چیزی یه شبه ساخته نمیشه. برای اینکه کسی بفهمه این نمادها جلوی شما رو میگیره، باید اول مدت زیادی با شما زندگی کرده باشه. خب پس انسان‌ها اول قربانی بودن، بعد دانشمند شدن برای خودشون؟ تقریبا مثل هر تمدنی که با یک تهدید طبیعی روبرو میشه و بعد راه مقابله با اونو یاد میگیره. خب اما یه چیز دیگه هم هست. اون درخت‌ها رو از کجا فهمیدن؟ خب فاراوی تری کلاً یکی از عجیب‌ترین عناصر این شهره. تو خیلی از اسطوره‌های قدیمی درخت‌ها فقط گیاه نیستن. تو اسطوره‌های نورس و حتی خیلی از فرهنگ‌های باستانی یک مفهوم مشترکی وجود داره: درخت جهان. همون درختی که دنیاها رو به هم وصل میکنه؟ دقیقاً. توی اون اسطوره‌ها جهان 3 لایه داره: ریشه که دنیای زیر زمین حساب میشه، تنه که دنیای انسان حساب میشه و شاخه که دنیای ارواح حساب میشه. درخت مثل یک محور بین جهان‌ها عمل میکنه. پس وقتی کسی وارد اون درختای تو خالی میشه، ممکنه در واقع از یک مرز فضایی عبور بکنه، نه یک مرز معمولی، بلکه یک میانبر بین نقاط مختلف واقعیت. جالبه. ولی اگه این شهر اونقدر قدیمیه، چرا ساختمونش شبیه یک شهر مدرن آمریکاییه؟ خب این همون بخش عجیب ماجراست. 2 احتمال وجود داره. اول اینکه شهر مثل یک تله ساخته شده تا یک ظاهر آشنایی برای قربانی ها داشته باشه. دوم اینکه شهر افراد رو از زمانهای مختلف جمع میکنه. یکی رو از دهه 70، یکی رو از دهه 90 و همه توی یک مکان گیر میافتن. پس اینجا فقط یک مکان نیست، یک تقاطع زمانی هم میتونه باشه. و اون بطری‌ای که بوید توی جنگل پیدا کرد چی؟ بطری یکی از واضح ترین نشونه های وجود انسان‌های قبلی هن. چون بطری حاوی پیام یعنی یک چیز، پیامی برای آیندگان.
کسی اونها رو عمدن آویزون کرده، داخلشون عدد گذاشته. انگار کسی میدونسته بعدن آدمای دیگه‌ای هم گیر خواهند افتاد. البته اگه تله نباشن. مثل یک رد پا توی جنگل. آره. و اون عدد 1986 که روشون نوشته شده، خب خیلی‌ها فکر میکنن عدد یک ساله. سال چی؟ شاید سالی که یک اتفاق بزرگ افتاده. قتل عام، ریسه شدن چرخه، یا زمانی که نسل قبلی تقریبا نابود شد. پس این شهر فقط یک بار آدما رو نگرفته. شاید نه. اگه همه سر نخوره کنار هم بذاریم یک الگو شکل میگیره. یک گروه انسان وارد میشن، گیر میافتن، قوانین رو یاد میگیرن، مدتی زنده میمونن، بعد فرو میپاشن و بعد گروه بعدی میاد. یک چرخه. و پس ویکتور چه نقشی تو این چرخه داره؟ ویکتور شاید مهمترین شاهد این شهر باشه. اون از بچگی اینجا بوده، همه چیز رو دیده، چون نتونسته اونا رو با کلمات توضیح بده، اونا رو کشیده. نقشای ویکتور فقط بچگانه نیست. اونا ممکنه آرشیو و حافظه شهر باشن، چیزایی که قبلا اتفاق افتاده یا چیزایی که دوباره اتفاق خواهد افتاد. و اتان چی؟ اتان شهر رو مثل یک داستان میبینه و جالب اینجاست که شهر هم انگار با همون منطق کار میکنه. خیلی بیراه هم نمیگه. تو داستان قدیمی همیشه یک الگوی وجود داره. قهرمان وارد یک دنیای عجیب میشه، سرنخ پیدا میکنه، رازهای گذشته رو کشف میکنه و داستان ناتمام رو کامل میکنه. پس وقتی اتان میگه باید داستان رو کامل کنیم، شاید حرفش خیلی هم کودکانه نباشه. پس شاید این شهر اصلا یک زندان نیست، یک داستان ناتمومه و هر گروهی که واردش میشه فقط فصل بعدی اون داستان رو می‌نویسه. تا زمانی که بالاخره کسی پایانش رو پیدا کنه.